Islamic Research Center. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنامه خود را از طریق انٹرنیشنل اسلامک ریسرچ اسٹوڈیو سینٹر آغاز میکنیم. ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ترجمة. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه. گفتن مشرکین یا با اعتبار سیاق و سباق کلام یهود و نصارا گفتن الله ولد گرفته است. سبحانه رد قولشان الله پاک می باشد. سبحانه الله از گرفتن اولاد مبرا منزه پاک می باشد. بل له ما فی السماوات والارض بلکه برای خداوند می باشد آنچه در آسمان ها است و در زمین. ملکیت، بادشاهت، تصرفات،
اختراعات، هر آن چیزی که در روی زمین آسمان هست، این حکومت از آن خداوند می باشد. تصرفات کامله، اختیارات کامله را دارا می باشد، بلکه از اولاد مبراه، منزه، پاک می باشد. کل له قانتون، هر آن چیزی که در آسمان و زمین هست مطیع، فرمان بردار خداوند می باشند. قانت، قنات به معنای اطاعت. کل له، هر آن چیزی که در روی زمین آسمان وجود دارد، در مافیها برای خداوند مطیع، فرمان بردار می باشند. بدیع السماوات والارض، پیدا کننده زمین، آسمان ها و زمین می باشد. الله از اولاد مبراه، منزه، پاک می باشد، بلکه زمین آسمان را الله پیدا کرده است. و اذا قضا امرا، هر وقتی که، هر گاهی که کدام حکم را، فیصله را اراده کند، در بعد آیتها و اذا اراد الله، هر وقتی که کدام فیصله را خداوند، کدام حکم را فیصله بکند، بخواهد که فیصله کند، فانما یقول له، پس زمانی که برای آن چیز، برای آن قانون یا امر لفظ کن میگوید، کن با وجود بیا، پیدا شو، حاضر شو، فیکون با وجود می آید. الله رب العالمین بلفظ کن فیکون، هر آن حکم، امر، دستور چیزی را که بخواهد با این دو الفاظ به وجود می آرد. لہذا الله از ولد گرفتن با گفته مردم یهود و نصارا و با گفته مشرکین الله منزه و مبرا و پاک می باشد. وقال اتخذ الله ولدا، عقیده مردم عیسائی، نصرانی لوگ عزیر ابن الله، عیسی ابن الله در شأن عزیر علیه السلام و در شأن عیسی علیه السلام، مردم یهود و نصارا عقیده شان بود، چنین الفاظها استعمال میکردند که عزیر نعوذ بالله بچه خداوند می باشد، و همچنین در شأن عیسی علیه السلام و مشرکین سرزمین عرب همچنین این الفاظ را در شأن فرشتگان استعمال کردند که خداوند فرشتگان را من حیث دختر گرفته است، این دختران خداوند می باشند. نعوذ بالله من ذلک، نعوذ بالله من ذلک. این عقیده باطل، این زعم باطل، این ناروا فیصله آنها بود. خداوند جواب می دهد که الله سبحانه از گرفتن اولاد، از گرفتن فرشتگان دختر مبرا، منزه، پاک می باشد. چرا؟ در سلسله نسب عیوب ظاهر می شود، کمزوری ظاهر می شود. لہذا این معاملات در مخلوقات می باشند، در خالق نمی باشد. اگر چنانچه در سورت طه، سورت مریم الله ارشاد فرموده است تکاد السماوات، زمانی که این کلمه را منسوب کرده می شود به طرف خداوند، یهود و نصارا باشد یا مشرکین عرب، یا در هر دوره که بدا باشد مشرک
این لفظ اولاد را زمانی که به طرف خداوند منسوب کرده می شود، الله را اینقدر قهر و غضب می آید، عن قریب است که زمین آسمان پاره شود، کوهها ریزه ریزه شوند. این بسیار کلمه سخت، زشت، ناآشنا، نالایق، ناشایسته می باشد در شأن خداوند استعمال می کنند. در صحیح بخاری شریف روایت است از حضرت ابو هریره رضی الله عنه هم چنین که بنی آدم، خداوند می فرماید در حدیث قدسی، خداوند می فرماید که بنی آدم مرا دشنام داده، در حال این که برایش لایق مناسب نیست، نمی باشد که باید دشنام بده خدا را. و دیگر جزء حدیث این است که بنی آدم مرا می حیث دروغگو می شمارد. این برای بنی آدم لایق مناسب نمی باشد که در شأن خداوند کلمه کذب را استعمال کرده شود. کلمه این که خدا را دروغگو می گویند، نعوذ بالله من ذلک، این است که بنی آدم می گوید که بعد از مردن دوباره زندگی امکان ندارد. زمانی که انسان خاک شد، گوشت پوستی از او، استخوانه از او به خاک یکسان می شود. لہذا عقل ما تقاضا نمی کند که انسان دوباره به زندگی وجود بیاید، دوباره زنده شود. الله رب العالمین این معامله را در روز یوم البعث، یوم الحشر، اولین آخرین انسانها را، مخلوقات را زنده می گرداند و منکرین قیامت و کسانی که در نزد خداوند به طرف خداوند دروغ را استعمال می کردند با چشمه های سرشان می بینند آن الفاظهایی که استعمال کرده بودند، پیش رویشان می آیند که ما بسیار غلط کار کردیم، ناجایز ناشایسته استعمال کردیم، این دوباره زندگی امکان داشته است. و خدا را دشنام می دهند. دشنام دادن خدا چی است؟ این که برای خداوند اولاد ثابت میکنن، برای خداوند اولاد ثابت میکنن، میگویند که عزیر علیه السلام بچه خداست، عیسی علیه السلام بچه خداست، نعوذ بالله من ذلک. و مشرکین که عقیده زعم باطلشان که فرشتگان همه دختران خداوند میباشند، این دشنام است در شأن خداوند. الله رب العالمین بنی آدم را، منکرینی یوم البعث را دلائل پیش میکند. بل له ما فی السماوات والارض، ای منکری یوم البعث، آنچه در آسمان ها و زمین است، بادشاهت، ملکیت، تصرفات، اختیارات کل برای خداوند می باشد، از آن خداوند می باشد. کل له قانتون، هر آن چیزی که مخلوقات هست این مطیع، فرمانبردار، حمد و ثنای خداوند را می گویند. لہذا برای الله لایق مناسب این الفاظ گنجایش نمی باشد که در شأن خداوند استعمال کرده شود که خداوند بچه دارد، بچه گرفته است. دیگر دلیل پیش میکند، بدیع السماوات والارض، الله آن خالقی است که زمین آسمان را بدون مثل، بدون نشانی، بدون نقشه، بدون کدام پروگرام آفریده است. کدام نظیر، کدام مثال، کدام تشبیه، کدام نقشه وجود نداشت. خداوند و قدرت کاملش زمین و آسمان را آفرید. لفظ بدی در لغت به معنای این که
شخص یک عمل را، یک کار را ایجاد میکند، قبل از وجود آن چیز کدام ضرب المثل متشابه مثال نقشه وجود ندارد. مردم بدعتی را هم بدعتی چرا میگویند؟ به خاطر این که آنها از نزد خودشان به عقیده زعم باطل خودشان بعض افعال، رسومات، اعمالهای را در میان مردم ایجاد میکنند، جاری میسازند، رواج میسازند که وجود آن در شریعت محمدی قطعی ندارد. از رسول از خداوند و رسول خداوند، از صحابه کرام عمل ثابت نمی باشد. از این لحاظ آن شخص را بدعتی گفته می شود. چنانچه حضرت عمر رضی الله عنه صحابه کرام را امر داد که 20 رکعت تراویح بخوانید. شبی دیگر آمد، عمل را دید، نعم البدعه. در احادیث، لفظ احادیث هست، این عملی که ما جاری ساختگیستم عمل میکنن، این بسیار خوب بدعت است. بدعت یک شی را گفتم میشه که ایجاد نقشه نظیر مثالش نباشد. و اذا قضى امرا فانما یقول له کن فیکون. الله قادر است هر آن حکمی را، فیصله را، هر آن چیزی را که اراده کند برای آن شی، برای وجود آن شی، برای ثبوت آن شی، که آن شی با وجود بیاید، الله رب العالمین فقط و فقط برای آن چیز لفظ کن میگوید. بس کن جور شو، فیکون جور می شود. کدام مشکل، کدام وقت، کدام تکالیف، کدام وزیر مشیر ضرورت نمی باشد. الله رب العالمین قادر است هر آن چیزی را که بخواهد فقط به لفظ کن فیکون به وجود می آرد. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله او تاتينا آیه. گفتن آن کسانی که لا یعلمون، ناخوانده بودن، اهل علم نبودن، نمیدانستن، نمیفهمیدن، لولا یکلمنا الله، الله همراه ما چرا صحبت نمی کند؟ الله همراه ما چرا سخن نمی گوید؟ او تاتینا آیه، یا پیش روی ما یک نشانی چرا نمی آید؟ از طرف خداوند یک نشانی، یک معجزه چرا نمی آید؟ كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم. این چنین پیش از این اشخاصها دیگر کسانی بودن که سخن آنها با سخن اینها یک برابر می باشه، تشابهت قلوبهم، در ظاهر باطن دلهایشان موافق می باشند. قسمی که آنها این الفاظ را استعمال کردند و همچنین اینها سخنشان به مثل آن اشخاص های ما سبقا ما قبل می باشد. به طور مثال بنی اسرائیل از حضرت موسی علیه السلام مطالبه کردند، چی گفتند؟ لن نؤمن لك حتى نرى الله جهره. ای موسی، با تو هرگز ایمان نمی آریم، رسالت تو را قبول نداریم تا زمانی که خداوند در پیش روی ما ظاهر نشود، با چشمای خود ما خدا را نبینیم، تو را من حیث رسول نمیشماریم، قبول نداریم. چنانچه آن اشخاص های بی‌علم، جاهل، ضدی، عنادی این الفاظ را استعمال کردند و مشرکین عرب که بجا اعمال قول بود، اعمال و قولش فعلشان هم با آن مردم تقریبا یکسان برابر می باشد. در گفت و شنودشان، در نیتشان تقریبا موافق برابر می باشند. قد بینا الآیات لقوم یوقنون. یقینا ما واضح کردیم دلایل خود را
نشانیات خود را، معجزات خود را، آیات احکامات خود را برای آن قومی که یوقنون یقین دارند، ایمان تصدیق کامل دارند. خداوند در هر دور دلیل وضاحت کرده، انبیاء و رسول فرستاده، دلیل حجت خود را قائم کرده، لیکن به حجت خداوند و دلایل خداوند آن اشخاص های ایمان میبرند، یقین میکنند که اونها اهل توحید میباشند، یقین کامل دارند. انا ارسلناک بالحق بشیرا و نذیرا. انا ارسلناک، یقینا ما تو را فرستادیم، اشاره به طرف رسول اکرم صلی الله علیه و سلم. یقینا ما تو را من حیث رسول مبعوث کردیم به اظهار حق. در رسالتی تو کدام شک شبهی نیست. من حیث رسول جور کرده، بنا کرده، برانگیختیم به خاطر اظهار حق. رسالتی تو بر حق می باشد. وصیفتی تو چی است؟ بشیرا و نذیرا، بشارت دهنده و ترساننده. بشارت و انذار. بشارت برای اشخاص هایی که گفت خدا و رسول خدا را میپذیرند، عمل میکنند، جنت برایشان بشارت است. در دنیا و آخرت از هر قسم غم، تکالیف، رنج ظاهر باطن آنها بی خوف می باشند. و نذیرا به معنای ترسانیدن. پیامبر گرامی صلی الله علیه و سلم صفتش این است که بشیر و نذیر، که اگر شما گفت خدا و گفت مرا نمیپذیرید، با گفته من قبول نمیکنید، رسالت مرا تصدیق ندارید، حقانیت قرآن تصدیق ندارید، با گفت خدا و رسول خدا شما عمل نمیکنید، سرانجام شما جهنم، دوزخ می باشد، آتش دوزخ می باشد. این بشارت و این انذار می باشد. ولا تسأل عن اصحاب الجحیم. ای پیامبر گرامی صلی الله علیه و سلم، از تو پرسان کرده نمی شود، از تو سوال جواب کرده نمی شود در شأن کسانی که در صاحبان جهنمی باشند. کسانی که جهنمی باشند، مجرمین، کفار می باشند، اهل دوزخ می باشند، در متعلق آنها از تو سوال کرده نمی شود که اینها چرا به جهنم آمدن، چرا اینها گناهکار هستند، چرا اینها گناه کردن. هیچ وقت، هیچگاه در متعلق آنها از تو سوال نمی شود. لہذا صفتی تو این است که فقط مردم را بشارت، خوشخبری به تو و همچنین بترسان، آگاهشان بساز از نگاه حق و از حالت احوال جهنم. اگر که پذیرفتن نجات، وسیله نجات برایشان نمیپذیرند، جهنم محل استقامت اینها. از متعلق مردم گناهگار، مردم جهنمی از تو سوال نمی شود. یا همچنین در دیگه بعض تفاسیر این که تو در شأن آن مردم سوال نکن که اینا چرا جهنمی هستند، چرا گناهکار هستند. لہذا رسول خدا صلی الله علیه و سلم هدف و مقصد، مطلب از مبعوث شدنش، رسالتش این است که امتش را آگاه کرده به خاطر خیرخواهی امتش تا به آخری حیات کوشش کرد تا که امت ما به توحید وابسته شود، حق را بفهمه، عمل کند. اما کسانی که پذیرفتن، عمل کردن، در دنیا و آخرت برایشان آرامی، سکون می باشد، راحت می باشد. کسانی که نپذیرفتن، در دنیا قیل قال، تمسخر، مزاح کردن از نگاه زید حسد عنادشان. لہذا این مردم جهنمی می باشند. از شأن اینها، در شأن اینها گفتگو نکنید و هیچگاه دعای نکنید. چرا؟ خداوند من کرده است که اگر از اقارب شما
خونی رشته باشه یا علاوه از این مشرک بده باشد، کافر بدین بده باشد، زمانی که میمیرد در شأن آنها طلب استغفار نکنید، طلب مغفرت نکنید، چرا که خداوند قانون وضع کرد ما کان للمشرکین ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا. سوره توبه. برای نبی و برای اهل ایمان، کسانی که ایمان آوردن، لایق مناسب نمی باشد که برای مشرک طلب استغفار و طلب مغفرت کند. لہذا برای هر فرد مبلغ داعی لازمی ضروری این است که توحید را کما حقه با وضاحت و صبر استقامت برساند بر مردم و در دعوت تبلیغش راسخیت داشته باشد، صداقت داشته باشد، امانت دیانتداری داشته باشد، حمل و تواضع داشته باشد، به صبری را مظاهره نکند، چرا که این یک عبرت آمیز در سبق است. الله رب العالمین از تمام مخلوقاتش غیرت خداوند زیاد می باشد، صبر و تحمل خداوند زیاد می باشد، چرا این الفاظهایی که در شأن خداوند مشرکین یهود و نصارا استعمال میکنند بسیار کلمات سخت، نالایق، ناشایسته می باشند. این کلمات با وزن، با ناجایز کلمات می باشند که اگر ان قریب است که آسمان و زمین پارا پارا شوند، کوها ریزه ریزه شوند. این سخت کلمات می باشند، بسیار دشوار کلمات می باشند. افسوس انسان اگر حقیقت را درک کند، جستجو کند، تحقیق کند، تب تلاش کند، حقیقت برش واضح می شود، حق برش واضح می شود. لیکن اگر با گفته مردم، با گفته کلانه ها داده و پرداده یا با امو زید و عناد حسد خود را روان می شود، به هوا و خواهشات خود را روان می شود، آن انسان در تباهی و در نابودی صورت می گیرد، دنیاش هم خراب می شود، آخرتش هم تباه و برباد می شود. و من الله التوفیق. اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.